الحمد لله ناصر الموحدين ومخزي الكافرين، الصلاة والسلام على قائد المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادر عزیز، خیلی که ما و شما میشنویم که سوالها تکرار به تکرار سوال کرده میشوند که شما را کی فتوا دادگی هستید؟ امروز ها شما چکون میکنین؟ جهاد میکنین. شما را کی فتوا جهاد دادگی هستید؟ همین سوال را کسانی میکنن که دعوی حنفی میکنن، یعنی دعوی مذهب ابو حنیفه میکنن که ما حنفی هستیم و پیرو مذهب ابو حنیفه هستیم. گفتم که دعوا میکنن، اما اینا مذهب ابو حنیفه رحمه الله یک طرف بسته از دین دو بردگی نیستن، از دین اسلام بو بردگی نیستن، فضلا از مذهب ابو حنیفه. بنابراین از اقوال علمایی که حنفی هستند انشاءالله برای اینها میخوانم، اگر که مسلمان باشند، اگر که پیرو حق باشند انشاءالله از مذهب ابو حنیفه انشاءالله دلیل را میخوانم که علمای حنفی چی میگن. البته در ما شما معلوم است که امروز سرزمین های مسلمان ها در زیر استعمار سیطره چه است؟ کفار است. یگان پارچه زمین نیست ای زمین های مسلمان نشین این که دشمن حمله کرده باشد، یا اینکه قانون فرهنگی افرنجی خچه در اونجا نگذاشته باشد، یا اینکه شیاطین خچه در اونجا رئیس نکرده باشد. یگان منطقه از منطقه‌ای که در روی زمین است نیست مکانی که دشمن داخل شده نباشد. بنابراین لازم دانستیم که از اقوال علمای حنفی رحمه الله چیکار کنیم؟ تلاوت کنیم برای این کسانی که این دعوا را میکنند. در کتاب احکام القرآن الجساس جلد 4 صفحه 312 ابوبکر جساس حنفی رحمه الله که سال 370 هجری وفات کردگی هستند که قرن 3 و 4 در موافق میآید که حضرت حنفی بودند. در کتاب اسم کتابش احکام القرآن الجساس اجماع را نقل میکنه که بر این که اگر کفار بر سرزمین از سرزمین های مسلمان ها حمله کنند، نزدیک بشود، اگر مقاومت کردن نتوانستند در تمام امت می شود، یعنی همون کشور فرجعی نشود. این سخنی که است؟ این سخنی ابوبکر جساس حنفی که است حنفی. انشاءالله با شما کمک کنیم عباره حضرت میخوانیم که امروزها سرزمین های مسلمان ها را حمله نکرده هستند، بلکه سرزمین های مسلمان ها را اشغال کرده گرفتگی هستند کیها، تا حتی در سرزمین های مسلمان ها حیلچه کردگی هستند، خانه بنیاد کردگی هستند، رئیسی میکنند و قانون های افرنجی خچانش رو کردگی هستند، مجبوری گذاشتگی هستند، قوانین وضعیه. انشاءالله که اقوال علمای حنفی انشاءالله میخوانیم که اونها چی میگن. آیا ما حنفی هستیم در حقیقت یا اینکه کذاب و دروغگو هستیم؟ انشاءالله میخوانیم. شیخ ابوبکر جساس حنفی رحمه الله چی میگن؟ البته نامش احمد بن علی ابوبکر الرازی الجساس حنفی رحمه الله میفرماید: ومعلوم في اعتقاد جميع المسلمين أنهم إذا خاف أهل الثغور من العدو ولم تكن فيهم مقاومة فخافوا على بلادهم وأنفسهم وضررهم أن الفرض على كافة الأمة أن ينفر إليهم من يكف عاديتهم من المسلمين، وهذا لا خلاف فيه بين الأمة، إذ ليس من قول أحد من المسلمين إباحة القعود عنهم حتى يستبيحوا دماء المسلمين وسبي ضررهم. احکام القرآن الجساس جلد 4 صفحه 312. حضرت چی میگه در این جوره که اجماع را نقل میکنه؟ میگه معلوم است در اعتقاد تمام مسلمان ها این که اگر اهل ثغور خوف برند، بترسند از حمله کردن کفار
اهل ثغور کی را میگن؟ اهل ثغور یعنی کسانی را میگن که در حدود از حدودهای سرزمین مسلمان ها چیکار میکنن؟ دارالاسلام چیکار میکنن؟ مرابط هستند. یعنی چی میگن توجیه خطی مرز، عربی خطی حدود، گرانیسیا، یکی از گرانیس‌های چی مسلمان‌ها دارند. دشمن چیکار میکنه؟ حمله میکنه. دشمن چیکار میکنه؟ حمله میکنه. داخل نشده، حمله میکنه. اجماع را نقل کرده در حالی که حمله میکنه. انه اذ خاف اهل الثغور من العدو، اگر بترسن مرابطینی که در حدود هستند، یعنی کسانی که در گرانیس هستند، بترسن از دشمن من العدو ولم تكن فيهم المقاومه، یعنی بترسن که ما نمیتونیم همین چیکار کنیم در مقابل اینها بستیم، یعنی از خودشون قوری نباشن، از خودشون قوری نداشته باشن که چیکار کنن در مقابل دشمن بستن. فخافوا على بلادهم، برای از مقصد از کشور ترسیدن، یعنی از دشمن ترسیدن که کشور چیکار نکنن، در کشور داخل نشوند. یعنی بر دشمن خوف بردن که دشمن چیکار میکنه به شهر چیکار میکنه داخل میشوند و از شهر ترسیدن و انفسهم و از جانهای خودشون ترسیدن و ضررهم و از فرزندها و اهل عیال خودشون چیکار کردن ترسیدن. اگر خوف ببرن فخافوا على بلادهم و انفسهم و ضررهم، وقتی که همین حالت شد ان الفرض على كافة الامه ان يرسل اليهم، میگه در این حالت اگر مرابطین خوف بردن داخل شدن دشمن به سرزمینشون و برای از بین بردن نفسشون از نفسشون ترسیدن و از اهل عیالشون ترسیدن، در این حالت میگه که فرض عین میشود ان الفرض على كافة الامه، یعنی فرض میشه در تمام مسلمان‌ها ان يرسل اليهم، یعنی چه کنن؟ خروج کنن بیرون شون برای دفع دور کردن دشمن، مقابله نشان دادن که علیه دشمنان، کسانی که نزدیک دیگر هستند به گرانیس به حدود. من یکوف عادیتهم من المسلمین، یعنی تعدادی که عددی که اونها را چکنه اون دشمنان را دفع کنه از ضرر و اذیتی، چکنه از ضرر و اذیت مسلمانان. یعنی میگه تعدادی که میتونه مقاومت کرده، میتونه مقابله نشان داده، میتونه دفع دشمن، میتونه بر همون تعداد فرض عین است. اگر مثلا در کشور 1000 نفر باشه، میتونه 1000 نفر باشه، اگر 500 نفر نتونست چیکار میکنه؟ 700 نفر میشه. 700 نفر نتونست 800 نفر میشه. اگر 800 نفر کفایت کرد 200 نفر چه میشه کفایت؟ 800 نفر دا اگر دور کردن اونها کفایت کنه فرض عین میشه، 200 نفر دیگه چه فرض کفایت کنه. اما اگر 800 نفر مقاومت کردن تونست 1000 نفری که در کشور هست همش فرض عین میشه. أن الفرض على كافة الأمة أن ينفر إليه من يكف عاديتهم من المسلمين، وهذا لا خلاف فيه بين الأمة. سبحان الله. ودر دوم عبارات حضرت میگن و این خلاف نیست، میگه در این خلاف نیست بین امت، یعنی بین امت اسلام خلاف نیست که اگر سرزمین از سرزمین‌های مسلمانان حمله کنه دشمن و اهل ثغور بترسه، خوف برای که اینو چیکار میکنن؟ قوت ندارن در مقابله اونها و خوف ببرن بر داخل شدن دشمن بر سرزمینشون و از بین رفتن نفسشون و اهل عیالشون، پس چی میکنن؟ فرض عین میشه که در تمام امت و تمام امت تا آن قدری آن عددی که دفع کرده میشه. چقدر که اگر 500 نفر کفایت کنن دفع کردن اونها، 500 نفر چی میشه؟ فرض عین میشه که چیکار کنه؟ خارج بشوند. اگر کفایت 500 نفر نتونید در مقابل دشمن ایستادگی کنند، پس در تمام امت میشه زیاد چیزا میگه 1000 نفر با تمام امت و کسانی که و کشورهایی که نزدیک این کشور هست میشه فرض عین میشه. و در چه گفت و هذا لا خلاف فيه بین الامه، خلاف نیست، چه اجماع نکنید. از این معلوم میشه که حضرت اجماع نکن کرده، اجماع چی؟ امت. برای چی؟ إذ ليس من قول أحد من المسلمين إباحة القعود عنه حتى يستبيحوا دماء المسلمين وسبي ضررهم. میگه هیچ یکی از مسلمان‌ها نمیگه در این حالت که بچه در این حالت برای یعنی مباح بدن نشستن هیچ کنه میگه.
زیر هیچ یکی از مسلمانان نمیگه که نشسته در این حالت چه میشه مباح است. تو کفار چو کنن داخل شوند و چو کنن مباح یعنی قتل کنن مسلمانان را، خونه‌شان چو کنن مباح کنن و سبی ضررهم و چو کنن فرزندهای این سرزمین چو کنن غلام کنن. بنابراین از این عبارتی که تلاوت کردیم معلوم میشه که چه هستی جهاد فرض عین هستی. وقتی که سرزمین از سرزمین‌های مسلمانان دشمن حمله میکنند دفع کردن اونها تا تمام امت چه هست فرض عین است با تمام قدرت قوت. این چه باشه اینا اجماع اینا ابوبکر جعفر حنفی اجماع نقل میکنه، اجماع امت نقل میکنه در حالتی که دشمن حمله کنه بر سرزمین از سرزمین‌های مسلمانان. و این چنین برادرای عزیز عالم دیگر، عالم مشهوری که عالمی از علمای حنفی است به نام علاءالدین ابوبکر بن مسعود ابن احمد الکاسانی حنفی رحمه الله که یکی از علمای چه است مذهب ابو حنیفه است، یکی حنفی است. قرن پنجم هجری را زندگی کردگی است. سال 587 هجری از دنیا گذشتگی است. یکی از علمای مشهور است، علمای قرن پنجم است که حضرت کتاب داره به نام بدایع الصنایع جلد 15 صفحه 271. در این کتابش حضرت می‌فرماید که اگر سرزمین از سرزمین‌های مسلمانان در دشمن حمله کنه بر تمام مسلمانان چه فرض عین می‌شود خارج شدن بیرون شدن برای دفع کردن دشمن. ببینید که این یکی از علمای چه حنفی است، یعنی حنفی است که ما دعوای چه میکنیم مذهب ابو حنیفه میکنیم و حنفی هستیم و فلانی هستیم تری هستیم دروغ میگیم. ببینید چی میگن، چی با دروغ میگن، چی با مردمان میگن، چی با میپوشونین حقا. ببینید که چی میگن. از عباره عربیش میخونم جلد صحیفه‌ش میگم برای کسایی که چون حنفی میگن، برای کسایی که چون دعوای چی میکنن مذهب میکنن ببینید چی میگن. روزشون استیا میکنن حنفی میگیرن باز میبینید حنفی چی میگن. یگان تا یا حنفی هستن در ترکستان بودن اکثر دروغ میگن، خدا دروغ میگن یا که چی میگن. قال رحمه الله إذا عم النفير بأن هجم العدو على بلد فهو فرض عين يفترض على كل واحد من آحاد المسلمين ممن هو قادر عليه لقوله سبحانه وتعالى انفروا خفافا وثقالا إلى أن قال فإذا عم النفير لا يتحقق القيام به إلا بالكل فبقي فرضا على كل عين بمنزلة الصوم والصلاة فيخرج العبد بغير إذن مولاه والمرأة بغير إذن زوجها. اسم کتاب بدایع الصنایع جلد 15 صفحه 271 جلد 15 صفحه 271. انا بینم که حضرت چی میگن. این حنفیه حنفی‌ها گوش کنید. حضرت میگه که وقتی که دشمن حمله کنه بر سرزمین از سرزمین‌های چی مسلمانان در همین حالت چی میگه بر تمام مسلمانان چی میشه فرض عین میشه خارج شدن علیه دشمن. اذا عم النفير بان هجم العدو على بلد فهو فرض عین نفیر عام می شود بر تمام مسلمان ها هنگامی که دشمن حمله میکنه بر سرزمین حمله میکنه حمله میکنه هجوم کنه. بازی سرزمین های مسلمان ها را هجوم نمیکنه، همش گرفتگی هستند، اشغال کردگی هستند، غصب کردگی هستند، قانون های افرنگی را وادگان زدگی هستند، حکم میکنه، تخماشون فوریدگی هستند، حمله میکنه نه گرفتگی هستند. بازی بینید که حضرت حمله میکنه رفتی بأن هجم العدو على بلد فهو فرض عين فرض عين مشان بر مسلمانها يفترض على كل واحد من آحاد المسلمين بر هر یک مسلمان میشه فرض عین میشه ممن هو قادر عليه
هر کسی که چی توانایی بیرون شدن و دفع کردن دشمن داره، مقابل نشان دادن داره، چی میشه؟ قدیر است، فرض عین میشه. لقوله سبحانه و تعالی انفروا خفافا و ثقالا، که هزار آیات خوندن که بیرون شوید، سبکبار و گرانبار، کمبغل و بای، جوان و پیر، در کدام حالت غلام و غیر غلام، در کدام حالت نباشید، خارج بشید، خارج بشید علیه دشمنای اسلام. إلى أن قال توكفار متكرر فإذا عم النفير لا يتحقق القيام به إلا بالكل فبقي فرضا على كل عين. پس نگه هنگامی که تحقیق نیاورد دفع کردن دشمن، اگر دشمن از سرزمین مسلمان ها دور کردن نشود مگر همگی، یعنی اگر هم خارج نشود بر علیه دشمن، برای دفع کردن دشمن تحقیق نیاورد، دشمن خارج نشود، دشمن کشته و نیست کردن نشود مگر همه باید بروید. اگر همه خیلی نشود چی میشه؟ فبقی فرضا علی کل عین، بر تمام مسلمان چی میشه؟ فرض عین میشه. ای گردن یک فقید میشه، در گردن همه فرض عین است که چو کنه دفع کنه دشمن، علیه دشمن مبارزه برد، تا که حضرت با گفتن در دوم که بمنزلت صوم و صلاة، نیوکه فبقی فرضا علی کل عین بمنزلت صوم و صلاة، پس باقی میماند فرض عین بر هر مسلمان با منزلت صوم، یعنی نماز، روزه، رمضان بشود چیکار میکنه؟ بر هر یک مسلمان روزه گرفتن فرض است، فرض است. میشه که تن پدر مادر روزه بگیره، پدر مادر از تن روزه بگیره، تن روزه تبصره نه نمیشه. چی میشه؟ در تن در گردن همه تو چه است فرض است، سقید میشه نه نمیشه. این چنین در این حالت فرض است. و صوم و صلاة مثل نماز و روزه، مثل چی؟ روزه و نماز، مثل صوم و صلاة، مثل چی؟ روزه و نماز چی فرض میشه. نماز خواندن 5 وقت فرض است، فرض عین است؟ بله فرض عین است. میشه اصلا برادر نماز بخونی، برادر نماز بخونه نه نمیشه. برای چی؟ برای فرض عین است، گردن و گردن کرد و این چون در این حالت فرض عین میشه، در گردن برادر، در گردن اختر نمیشه. چی کنی؟ در خونه بشینید و چی و یا چی است شما خودتون برین جای کنید نون نمیکنید. نه بلکه خیلی نمیگن، بلکه چی میگن؟ بلکه اونها خوارج هستند. اونها را کی فرق داده که جهاد میکنن؟ اونها را کی اجازه داده است؟ کی اجازه داده است؟ انا حضرت اجازه داده است. این حضرت اجماع نکرده است. این حضرت فرض عین است. ما بریم کی بپرسیم؟ همین شیطانو، همین لگنبردارو، همین داعیای سو یا علمای سو، همین دعات علی ابواب جهنم، همین دعایایی که در دهن دروازه سگیان طرفی در دهن دروازه جهنم سگیان طرف جهنم کشیده مردم مورد در آدمونو برای فرض بگیریم که اینو فرض عین ندونن. اینا را گوش کنید که شیطان را البته اینا را چیکار میکنیم؟ اینا را گوش مارو که اینو علمای صادقین هستند، اینو حنفی حقی هستند، اینو دروغ نمیگن. نیا که چی میگن؟ فرض عین میشه مثل نماز و روزه، مثل روزه و نماز میشه فرض عین میشه. فیخرج العبد بغیر اذن مولاه، پس خارج میشود غلام به اجازتی که مولاش صاحبش، و المرأة بغیر اذن زوجها، و خارج میشود زن به اجازتی شوهرش. از این معلوم میشود که اگر سرزمین از سرزمین‌های مسلمان‌ها در دشمن حمله کنه، بر تمامی همین سرزمین چه می‌شود؟ دفاع کردن، با پا خیستن، در دست چیز گرفتن و نیز کردن و دفع کردن دشمن از سرزمین‌های مسلمان‌ها بر هر انسان فرض عین مثل نماز و روزه چه می‌شود؟ در گردن فرض میشه که دشمن چه کنه؟ دفع کنه. این عالمی کی است؟ عالمی حنفی است. حنفی است. دعوا میکنم حنفی است بگیرید. جلد 15 صفحه 17 کتاب بدایع. و این چنین عالم دیگری از علمای احناف و عالم مشهور که علمای احناف است، حنفی است، عثمان بن علی بن محجن البارعی فخر الدین الزیلعی الحنفی، امام زیلعی حنفی که قرن هفتم
هجری زندگی کرده است. سال 743 هجری از دنیا گذشته است. 743 هجری از دنیا گذشته است. حضرت در کتاب تبیین الحقایق شرح کنز الدقایق جلد 9 صفحه 166 تبیین الحقایق شرح کنز الدقایق جلد 9 صفحه 266. خوب فهمه؟ این عالمی که هست از علمای چه هست؟ احناف هست دیگه اگه چی بهانه و دروغ نیست. عالمی حنفی هست. الإمام الزيلعي قال الإمام الزيلعي رحمه الله وفرض عين إن هجم العدو فتخرج المرأة والعبد بلا إذن زوجها وسيده لأن المقصود لا يحصل إلا بالإقامة الكل فيجب على الكل إلى أن قال وكذا المدين لا يخرج إلا بإذن الدائم إلا في النفير العام والأصل فيه قوله تعالى انفروا خفافا وثقالا. حضرت این برای خوندیم که در تبیین الحقایق شرح کنز الدقایق جلد 9 صفحه 266 بود. عباره عربی خوندیم برای کسایی که دعوی دلیل میکنن، طلب دلیل میکنن. حضرت میفرماید که فرض عین است هنگامی که اگر دشمن حمله کنه بر سرزمین از سرزمین‌های مسلمان دشمن حمله کنه، در این حالت چی میشود؟ در این چی جوره؟ یعنی زن به اجازتی چی شوهرش خارج میشود و غلام به اجازت مولاش. فتخرج المرأة والعبد خارج میشود زن و غلام بلا اذن زوجه و سیده بدون اجازه چی شوهرش و مولاش غلام. برای چی؟ لأن المقصود لا يحصل الا بإقامة الكل. زیرا اینکه مقصد چی است؟ مقصد دفع کردن چی است؟ دشمن است. از بین بردن دشمن است. دفاع کردن دارالاسلام است. حاصل نمیشود مگر بر خیستن تمام مردم. پس وقتی که مقصد حاصل نشود دشمن دفع نشود مگر چی به همگی پس میشه فیجب علی الکل پس بر همه چی میشه واجب میشه. الان قال تو که فرمود حضرت و کذا المدین لا یخرج کسی که قرضدار باشه خارج نمیشود الا باذن الدائم خارج نمیشه مگر به اجازت صاحب قرض. یعنی اگر قرضدار است خارج نمیشه مگر به چی؟ اگر صاحب قرض اجازه داشته این در کدام حالت است؟ فرض کفایه است. کدام حالت است؟ فرض کفایه است. ولی ان شاء الله صحبت میکنیم در ان شاء الله فقه جهاد که جهاد با چی تقسیم میشه. جهاد طلب میشه، جهاد دفاع میشه. ما در چی وضعیت جهاد دفاع ده. برای چی؟ برای که حالی ما در کدام حالت جهاد دفاع ده. تمام سرزمین‌ها مسلمان اشغال کرده گرفتگی هستند. ما چیکار کردیم؟ باید ما دور کنیم. ما طلب نکردیم دور. یعنی دشمن از سرزمین‌های مسلمانان بروریم. ولی طلب جهاد طلب اومد پس صحبت میکنیم ان شاء الله که وقتش صحبت میکنیم. وقتی جهاد طلب باشه در این حالت چی قرضدار ضرور است که صاحب قرضش از صاحبی که از قرضدارش بپرسه که چه مطلب میمونه میبخشی نمیبخشی چیکار میکنی قرض. حضرت اینجا گفته که در حالتی که فرض کفایه باشه خارج نمیشه نه که در فرض عین حتی صاحب قرض اجازه نمیده. لا يخرج وكذا المدين لا يخرج الا باذن الدائم الا في النفير العام. خارج نمیشه قرضدار مگر با اجازه صاحب قرض مگر در نفیر عام. یعنی چی؟ وقتی که دشمن حمله کنه امیرالمومنین امر میکنه که چیکار کنی؟ خارج بر چی علیه دشمن. مثلا بگیره امیرالمومنین نیست دشمن ها اما امیرالمومنین قطعی شده امیرالمومنین شیطان اون امیرالمومنین هستن استغفر الله. این شیطان چیزی دیگه توحید و جمع شده قطعی توحید میشه قطعی کفر میشه. ما امیرالمومنین چنده واجب است یک از چمونیم ولی مونیم یک از چمون امیر بگیریم یک از چمون امیر بگیریم بخونه چیکار کنیم؟ اطاعتش کنیم و در زیر فرمان همون چیکار کنیم؟ همه کسی چیکار کنیم؟ خارج فرض عین است. الا في النفير عام والاصل فيه قوله تعالى انفروا خفافا وثقالا که حضرت چیکار کردن؟ همین آیات استدلال کردن گفتن. از این معنی میشه از این عباراتایی که خوندیم که
تمام امت اجماع است که وقتی دشمن ها در سرزمین های مسلمانان حمله کنند جهاد فرض میشه روشون سیاه میکنن کسایی که میگن که چی جهاد نیست تو جهمی و مشرکای گپ میزنن دیگه په یگان مسلمان نگه او کسانی که میگه جهاد نیست اونو جهمی هستن اینا کسان مرجع هستن اونو چه حقوی تو کتاب این چه باید چه باید سخن امام زیلعی حنفی رحمه الله و این چون علم دیگر علم مشهور اندلوسی که مشهور است به نام ابن عطیه کنیش ابو محمد عبدالحق الاندلوسی که علم قرن چهارم پنجم هجری است یعنی 480 هجری تولد شده است 542 هجری یا 46 هجری وفات کرده است همین حضرت کتاب داره نام کتابش تفسیر داره تفسیر قرآن الواجد فی تفسیر الكتاب العزیز که تفسیر ابن عطیه میگنش مشهور است جلد یکم صفحه 281 ده اجماع نقل میکنه که اجماع است که اگر در سرزمینی از سرزمین های مسلمان در دشمن حمله کنه چی میشه یا فرض عین میشه ان شاء الله عباره عربیش میخونم تفسير ابن عطية جلدية صفحة 238 قال رحمه الله واستمر الإجماع على أن الجهاد على أمة محمد فرض كفاية فإذا قام به من قام من المسلمين سقط عن الباقين إلا أن ينزل العدو بساحة للإسلام فهو حينئذ فرض عين هذا نگه اجماع جاری هستی بر اینکه جهاد بر امت محمد صلی الله علیه و سلم فرض کفایه است. خیلی که گفتیم در اصل جهاد چه است؟ فرض کفایه است. یعنی تمام عصر، تمام سال، تمام عمر فرض عین است. بلکه حالت می شود که مسلمانان در امن امان و کشورشون در قیادت خودشون است، کشورشون حکم خودشون حکم میکنند، به قرآن و سنت حکم میکنند. و چیکار میکنن وقتی که دیگر جهادش کنه تبلیغ میکنن، دیگر جهادش میشن اسلام پهن میکنن، در این حالت چی میشه؟ جهاد فرض کفایه میشه، در همه فرض عین است. یعنی دیگر رو برون جهاد کنن از گردن دیگر چی میشه؟ ساقط میشه، این اگر نمیشه. اما حضرت میگه که در اصل چی است؟ فرض کفایه است. اما چکار که گفتم فاذا قام به من قام من المسلمین سقط عن الباقین، یعنی در حالت فرض کفایه باشه، فرض کفایه باشه، بعضی از مردم چی کنن؟ اداش کنن جهاد و بعضی دیگر چی کنن؟ اگر نکنم از گردن چی میشه؟ ساقط میشه. چی میشه؟ ساقط میشه. این در حالت چی است؟ فرض کفایه باشه. یعنی مسلمانان دیگر دولت‌های که کفار میروند اسلام پیشکش میکنن که مثلا اسلام بیارین، اسلام نیاوردین، چون جزیه بپردازین، اجازه ندادین چی کنین؟ آمادگی جنگ بشین. این چه است؟ این سنت رسول الله است که صحابه روی میکردن و کشورهایی که اسلام قبول نکردند. بنابراین در این حالت چه است؟ فرض کفایه است. اگر بعضی رفتن و بعضی در خانه نشستن چه است که نگاه نمیشن. به قول سبحانه و تعالی که میفرماید فضل الله المجاهدین على القاعدین فضل الله المجاهدين على القاعدين درجة وكل وعد الله الحسنى. نوکه که الله فضل داد مجاهدین بر کسانی که در خانه‌شون نشستگی هستند و کل وعد الله الحسنى و کسانی که نشستگی هستند و یارو چه وعده حسنى داد. یعنی کسانی که در خانه‌شون نشستگی هستند و یارو چه وعده حسنى داد. اگر در فرض عین نشید در اصل اونها وعده حسنى نمیداد الله. به تحقیق وعید تهدیدشون میکنه. وعید چون باید میکنه بر علیهم بر آنها که چه برای نشستگیشون چه است نگفتگی. در اینجا حالا میگه که در حالت فرضی چی باشه؟ کفایه باشه. بعضی انجام دادن، بعضی دیگر انجام ندادن، چی گناهگار نمیشن. فاذا قام به من قام من المسلمین سقط عن از گردن دیگرو چی میشه؟ ساقط میشه. انا که چی در موضوعی که خوند اومدیم، موضوعی که حالت ما مسلمانان است در این زمان نیوچ میگه مگر در حالت دیگه چی فرضی کفایه نیست، در این حالت فرض عین است. الا ان ينزل العدو بساحه للاسلام، مگر در حالتی که دشمن چوکنه نازل شود در چی؟ در دارالاسلام. بچی بعد دارالاسلام یعنی در سرزمین مسلمان ها چوکنه نازل شود، یعنی هجوم بکنه
بس سمالوتو ورسالتو چون حجم کنه بس هاونکا و پشکوشون کنه بس سرزمین مسلمانا بیاره قانونهای افرنجی خشونا بگیره بیاره تناسیسی خشونا بگیره بیاره دموکراسی را چون مجبور کنه بر مردم وقتی که حمله کردن اومدن فهو حينئذ فرض عين در این حالت میگه فرض عین میشه در این حالت چی میشه در این حالت فرض عین میشه بر چی بر کسانی که در همون سرزمین هستند یعنی در کدام از سرزمین‌های مسلمان‌ها کفار که حمله کردن بر تمام همون مسلمان‌ها چی فرض عین میشه برای چی کشورشون را دفاع کنن کشورشون را حمایت کنن از چی از دشمنان این چه بود قول امام ابن عطیه بود که در کتاب تفسیر ابن عطیه جلد 1 صفحه 32 بود این هم دلالت میکنه که اجماع نقل میکنه دلالت میکنه که اجماع امت هست یعنی شک نیست که دشمن حمله که فرض عین نشه کسی که والله این کار میکنه که اجماع این کار نیست کسی که چیدا جهاد این کار کنه میگه که جهاد نیست که فاتو دیگه والله اجماع این کار نیست که خوف هست که مرتد نشه کافر میشه شک نیست کسی که والله میگه جهاد نیست که والله مرتد میشه یعنی اجماع نقل علما اجماع را گفته که میگه این جهاد نیست والله بترتیب از خدا بترتیب کافر میشه علما اجماع را نقل کرده شما خلاف اجماع رو مرتد میشه